خیلی خوش اومدید. همه اسم برین رو به عنوان اولین ویروس کامپیوتری شنیدن. اما واقعیت خیلی پیچیده تره. قبل از برین 2 مهمون قدیمی تر وارد صحنه شده بودن. یکیش کریپر بود که سال 1971 اومد و الک کلونر در سال 1982. امروز میخوایم دقیق و مستند ببینیم اولین ها واقعا کدوم بودن و چرا مهم شدن. کریپر روی آرپانت اجرا میشد. چیزی شبیه جد اینترنت الان. کارش چی بود؟ از یک کامپیوتر به یک کامپیوتر دیگه کپی میشد و یه پیام معروفی رو نشون میداد. I'm the creeper catch me if you can. من کریپرم اگه میتونی منو بگیر. کریپر بیشتر یه ورم بودش، یه کرم بودش تا ویروس سنتی، چون نیاز به فایل میزبان نداشت و از شبکه جابجا میشد. برای مقابله باهاش هم یه برنامه نوشتم به اسم ریپر که عملاً اولین آنتی ویروس تاریخ حساب میشه. اهمیت کریپر چی بود؟ نشون دادش که کد میتونه حرکت کنه و مفهوم تهدید شبکه‌ای متولد شد. تو دهه 80 کامپیوترهای خونگی اپل 2 همه‌گیر شده بودش. الک کلونر توسط یه نوجوان نوشته شد و روی دیسکای فلاپی پخش میشد. روش کارش چجوری بود؟ وقتی از فلاپی آلوده بوت میکردی سیستم تو، ویروس توی حافظه فعال میشد. بعد هر فلاپی سالمی رو که وارد میکردی اونم آلوده میکرد. حتی یه شعر شیطنت‌آمیز هم نمایش میداد. چرا مهمه؟ چون یه جورایی اولین ویروس شناخته شده بود برای کامپیوترهای خونگی. نشون دادش که آلودگی از طریق رسانه‌های قابل حمل هم که همون مثلا فلاپی بود توی زمان خودش چقدر سریع میتونه پخش بشه بین کامپیوترها. حالا میرسیم به ویروسی که اسمشو بیشتر از همه شنیدیم، برین. سال 1986 2 برادر پاکستانی، بسیط و امجد فاروق‌الوی، توی لاهور برین رو نوشتن. برین یه بوت سکتور ویروس بودش که برای IBM PC ها نوشته شده بود که اون موقع خیلی فراگیر بودش. اگر با فلاپی آلوده بوت میکردی، سکتور بوت دیسکت عوض میشد و هر فلاپی بعدی هم که وصل میکردی به کامپیوتر اونم آلوده میشد. نکته جالبش حالا چی بود؟ این سازنده ها آدرس و شماره تلفن کلینیک کامپیوترشون هم داخل اون کد نوشته بودن. اصلا هدف اینا خرابکاری نبوده. نمیخواستن کپی غیرقانونی از نرم افزار پزشکیشون رو جلوشو بگیرن، چون خودشون یه برنامه برای نرم افزار پزشکی مینوشتن. حالا چرا برین مشهور شد؟ چون روی پلتفرم IBM PC که گفتیم خیلی فراگیر بود اون موقع منتشر شد و تقریبا اولین بار مفهوم ویروس کامپیوتر رو جهانی کردش. از همین نقطه بود که آنتی ویروس ها سندشون خیلی جدی تر شد و رسانه ها و تلویزیون و رادیو برای اولین بار با ترس سایبری روبرو شدن. پس جواب این سوال که اولین ویروس کدوم بوده یه خط ساده نیست که فقط بگیم فلان ویروس بوده. اولین کد خود تکثیر ما که تو شبکه پخش میشد و ورم بودش کریپر بوده. بعد از اون اولین ویروس شناخته شده برای کامپیوترهای خونگی الک کلونر بوده و اولین ویروس مشهور برای IBM PC ها که موج رسانه‌ای و صنعتی به راه انداخت برین بوده. هر کدوم تو دسته خودشون اولین بودن و با هم دیگه یه شجره‌نامه واقعی برای بدافزارا رو میسازن. اگه این تاریخچه برات جالب بود، قسمت بعدی رو از دست نده. تو کامنت ها برام بنویس که نظر تو کدوم تهدید امروزی ترسناک تره؟ کرمای شبکه‌ای یا حملات فیشینگ یا ویروسایی که کامپیوترها رو از کار میندازه؟ لایک و سابسکرایب یادتون نره. برمیگردیم با داستان‌های بیشتر از تاریخ واقعی تکنولوژی.